سلام دوستان، میخوایم در مورد این که چجوری یک استراتژی معاملاتی پیدا کنیم که به سبک معاملاتیمون مرتبط باشه و بتونیم کم کم شخصیش کنیم صحبت کنیم. خیلی همش دنبال استراتژی هن، فکر میکنن راه میانبری وجود داره، همش استراتژی های شخصی بقیه رو میپرسن که بدترین گزینه همینه، شخصی سازی شده پرسیدنشونه. هرچی شخصی تر باشه به نتیجه رسیدن طبق بک‌تستای اون شخص که اون نتیجه رو گرفته سخت تر میشه. دید هر شخص به چارت مختلف، اصلا هر سبکی هم که باشه یکی تایم فریمش متفاوته، مثلا یکی یه بک ذهنی خاص خودشو داره. چجوری بگم، مثلا یکی یه جا رو کانال میبینه در حالی که تو نمودار بالاتر مثلا یکی دیدش بزرگتر و اونجا رو تریدینگ رنج میبینه، مثلا به دید تریدینگ رنج تریدش میکنه. حالا من دوباره پرایس اکشن مثال زدم. این اشتباه در حالی رخ میده که آسون ترین کار توی ترید پیدا کردن استراتژیه. اصلا لازم نیست ما استراتژی شخصی یک شخص دیگر رو بریم ازش بگیریم در حالی که دیدمون متفاوته. و خب یکی از بدیهای همین ترید همینه دیگه، هر شخصی فکر میکنه با هر استعدادی میتونه داخلش موفق بشه. اینجا پیج انگیزشی نیست دیگه، مثل اون پیجایی که مثلا آره همه پولدار میشیم اینا نیست. هر کی استعدادی داره. اگه نمیتونی تلاش کنی استراتژی شخصی درست کنی، قرار نیست تو ترید موفق بشی. واقعیت بازاره. وقتی حوصله بک تست گرفتن نداری، من بعضیا رو میبینم میگن حوصله کی داره 6 ماه رو بک تست بگیره؟ حوصله نداری اینجور شغل سختی رو انتخاب نکن. هزاران شغل دیگه هستن میتونی انتخاب کنی، خیلی هم آسون ترن واقعا، چون سخت ترید دیگه. اونایی که تجربه دارن میدونن راه میانبری وجود نداره. سختی نوشتن همین استراتژی فقط بک تستش و عمل کردن به اون تو لایو بازاره، یعنی سختی دیگه ای نداره که ما بریم دنبال استراتژی‌های بقیه باشیم. الان من نکاتی رو میگم، مثلا یک مسیر راحتیه واقعا، هر شخصی میتونه رو هر سبک معاملاتی اجراش کنه، یه استراتژی طبق شخصیت خودش بچینه، بک تست بگیره و به اجراش برسونه. خب بریم سر اصل موضوع که راحت ترین کار همین پیدا کردن استراتژیه. اولین مورد اینه که به سبک معاملاتیتون یقین داشته باشید، بهش اعتماد کنید. وقتی میخواید اون رو شروع کنید یا ادامهش بدید بهش اعتماد کنید دیگه، دارید آموزشش میبینید. دوباره مثال میزنم پرایس اکشن رو. کسی که مثلا آل بروکس کار میکنه و میاد هانت رو داخل این سبک قاطی میکنه، داره ریاضیات اون سبک رو عوض میکنه، اصلا نحوه تحلیل کردن اون سبک رو تغییر میده. خب اگه واقعا فکر میکنی بازار هانت میکنه استاپ بقیه رو، خب برو سمت اون سبک اگه بهش یقین داری. اگه مثلا میخوای آل بروکس ادامه بدی، اینو باید بریزی دور، باید سبک رو خراب نکنی. یه مثال بزنم، اینجا فکر کنید یک مقاومت وجود داره، حالا شخص میاد میبینه قیمت بهش واکنش داده، دوباره واکنش داده، ولی این بار اومده هانتش کرده به دید خودش، میگه اینجا هانت شده، قیمت اومده استاپ این بقیه رو زده و هانت شده. من دارم دوباره اون پرایس اکشن آل بروکس رو مثال میزنم و حق مطلبم اینه که هر سبکی رو میخواید برید همون رو ادامه بدید. مثلا اینجا خود آل بروکس میگه ممکنه برخورد سوم باشه، ممکنه یک حرکت اندازه‌گیری شده برای پول بک اینجا باشه و خب این دلایل منطقیه برای تیپی خوردن افرادی که تیپیشون رو برای اینجا قرار میدن، نه اینکه استاپ بقیه رو بیاد بزنه. پس هر سبکی رو که بهش یقین دارید ادامه بدید. لازم نیست دوتا سبک رو با هم دیگه قاطی کنید. حالا مثلا به سود مستمر رسیدید و جایی دیدید ایراد داره، میتونید اضافه کنید. مثلا من کسایی رو میشناسم آل بروکس کار میکنن و اوردر بلاک هم قاطیش کردم، من خودم استفاده نکردم و اصلا سمتشم فعلا نرفتم. خب اولین موضوع بسته شد که سبکتون رو یقین داشته باشید بهش و همون ادامه بدید و بدون شک و تردید. دوم این که هیچ سبکی از سبک دیگه معتبرتر یا مثلا بهتر نیست. بدترین حالت یک سبک میتونه داشته باشه، خب میگیم این سبک ضرر میزنه دیگه. مثلا یکی از دوستان من به من گفت آل بروکس که ستاپاش همه ضرره. خب همونو برعکس اجرا کن دیگه. تو میبینی اینجا واقعیت ورود میده نسبت به دیدت به آل بروکس، خب برعکس اجرا کن. مگه همش نمیگی ضرر میزنه؟ برعکس اجرا کن، سود کن، خیلی هم راحت تر. اگه میگی 100% همشون غلطه، خب وین ریت 100% میگیری. مثلا شما یه سبک بیاید به من بگید که همش ضرر بشه،
خیلی خوبه دیگه. یه سبکی باشه که وین ریت 100 داشته باشه تو برعکسش اصلا پیدا نمیشه. حالا میریم سمت پیدا کردن یک استراتژی که کم کم بتونیم با بک تست گرفتن شخصیش کنیم. من دوباره پرایس اکشن آلبروکس رو مثال میزنم، ولی خب هر کسی که آموزش دیده باشید و اگه واقعا یک ذره مسئولیت برای خودش قائل باشه، میاد چند تا استراتژی میگه دیگه. مثلا میگه اینجا بعد اینکه به مقاومت رسیدیم، الگوی مثلا وج دیدیم، با شکستش ورود میکنیم. خب اینم یه استراتژیه. من دوباره با ویدیوهای آلبروکس شروع میکنم. برا من تک تک صحبت‌های آلبروکس با این همه بک تست که مثلا 30 سال داره معاملات انجام میده، هر جایی که میگه استاپه و اینجا مثلا وروده، من به عنوان یک استراتژی بهش نگاه میکنم. مثلا داخل همین ویدیو میاد یه جا استاپ میگه و مثلا میگه با چند تا کندل سعودی رو کلوزها ورود میکنیم و استاپو میذاریم یا این زیر یا این پایین تر مثلا قرار میدیم. خب این برای من یک استراتژی دیگه. میتونم طبق نکاتی که داخل همین اسلاید ها میگه برم بک تستش کنم، همین نکات رو بنویسم، همینا رو برم اجرا کنم، داخل نرم افزارهایی که بک تست اجازه میدن بگیریم همینا رو تست کنم. در بدترین حالت میخواد ضرر بزنه دیگه. خب ضرر زد میتونم نسبت به دید خودم برعکس اجراش کنم که من شخصا چندین استراتژی حدود 12 تا رو تا حالا از آلبروکس بک تست گرفتم، هیچ کدومش به ضرر ختم نشده. فقط یه دونش بوده که داخل تریدینگ رنج بوده و به دید من سر به سر بوده و به دردم نخورده. خب داخل همین ویدیو چندین استراتژی میگه برای موقعیت‌های مختلف داخل یه چارت. خب بعضیا میگه اینجا استاپ یا فروش داریم. خب هر کدومو میشه به عنوان یک استراتژی بهش نگاه کرد. هر نقطه ورودی که میگه، حالا استاپ ها رو با نقطه قرمزی که رو صفحه است خیلی جا مشخص میکنه و خب هر کدوم یه استراتژی به دید من خودم همشون رو یادداشت میکنم تا بعداً بتونم بک تستش بگیرم. مثلا اینجا ببینید TP هم میگه میتونید مثلا از اکچوال ریسک استفاده کنید. داخل هر سبکی من مطمئنم که اینجور ستاپ هایی رو میگه که هر کدوم رو میتونیم بک تست بگیریم. مثلا خیلی از جا که تو پیجای اینستا یا همه جا تو دورای آموزشی بولد شده همین خط رونده. من سعی میکنم داخل ویدیو بعدی همین خط روند رو توضیح بدم، بک تست شخصیمو روی چارت بهتون نشون بدم، چارتی که ذخیره شده از قبل، نقطه ورود هم مشخصه و فایل اکسلش و ریاضیاتش رو بهتون نشون بدم، درصد احتمال بردش، دراوداون اون استراتژی یا میزان سود ماهانه هر ماه. خب استراتژی پیدا کردن واقعا همینه. حالا برای شخصی کردنش مثلا من یکی از نکاتی که استفاده میکنم، آلبروکس چندین و چند بار تکرار میکنه، بعد از 20 کندل احتمال تریدینگ رنج و احتمال رسیدن 50-50 مارکت بیشتر میشه. مثلا من داخل استراتژیایی که رو به رونده مثل اینجا که ورود انجام میشه و خب 50 کندل 20 کندل 30 کندل رد میشه، میام حالت فری میذارم مثلا استاپمو که فری بخورم یا بهترین نقطه خروج میزنم، اولین سیگنال برگشتی رو خروج میزنم، چون احتمال طبق گفته سبک من به 50-50 تمایل رسیده و من خب در جهت روندم و باید بیشتر رو احتمال کار کنم تا ریسک به ریوارد، چون همونجور که میدونید ریسک به ریوارد در مقابل احتمال مثل یه ترازوه دیگه، هر کدوم که بیشتر باشه اون یکی خودکار کمتر میشه. حداقل داخل این سبکی که من کار میکنم این شکلیه. خب همینجوری جلو بزنید، میتونید ویدیوها رو ادامه بدید. حالا من دوباره سبک و مثال میزنم، خیلی جا استاپ ها رو مشخص میکنه و حتی درصد بردها رو هم میگه که خیلی کمک کننده است. من این زیرنویس رو استفاده کردم که برای کانال آلبروکس فارسی هم هست، گفتم که بگم یه وقت شبه ایجاد نشه. خب پس واقعا آسون. وقتی کسی که میاد با 30 سال تجربه اینقدر بک تست کرده، 30 سال تجربه معاملاتی داره، میاد ستاپاشو بدون هیچ چشم داشتی داخل چند ویدیو میگه، همه ستاپاشو با درصد موفقیت خیلی ها رو میگه که درصد استاپشون چقدره و درصد تیپیشون چقدر، میاد اینا رو در اختیار ما میذاره. چرا باید بریم دنبال استراتژی از اشخاصی که اصلا نمیشناسیمشون، اصلا آموزش درستی شاید ندیده باشن، شاید اصلا دیدشون به چارت طبق سبک ما نباشه، ممکنه چند سبک قاطی کرده باشن با هم دیگه و نقطه ورود اون شکلی باشه.
بهترین راه همینه که از سبکی آموزش دیدید از منبع اصلی استراتژی پیدا کنید و همونو بک تست کنید. من تو ویدیوهای بعدی سعی میکنم آموزش اصولی بک تست گرفتن و که خیلی داخلش ایراد دادن رو بگم، مثلا اینجوری بک تست گرفتن که به دردمون نمیخوره بریم چارتو ببینیم. اصولی بک تست گرفتن من خودم با اکسپرت سافت فور افیکس کار میکنم و همون هم آموزش میدم. مثلا سایت هایی هست مثل تریدینگ ویو که قابلیت ریپلای دارن ولی خب به درد من نمیخورن. یکی از مزیتایی که سافت فور افیکس داره اینه که اطلاعات بک تستامون رو بهمون میگه، دراو داون و همه چی رو به صورت شفاف میده و یک نمودار استیتمنت تقریبی هم در اختیارمون قرار میده. یک نکته هم که باید بگم اینه که اگه از کسی آموزش دیدید که حتی یک استراتژی هم نگفته داخل دوره آموزشیش که فکر نکنم اینطور باشه، از دید خودتون استفاده کنید. مثلا من خودم بعضی موقع فکر میکنم یه ایده‌ای میاد تو ذهنم، مثلا همین که به یک مقاومت سومین برخورد رو داشتیم، اولین الگوی مثلثی که دیدیم خلاف جهت روند وارد میشیم تا مثلا کف تریدینگ رنج. اینم یه ایده است دیگه، میره آدم بک تست میگیره، آر به آر ثابت رو حساب میکنه، آر به آرهای مختلف رو حساب میکنه که داخل ویدیوی بعدی بهش میپردازیم چجوری اینا باید حساب بشن و یه بک تست اصولی به دست میاره. بک تستی نباشه که مثلا شبیه لایو بازار نباشه، اون به درد ما نمیخوره. یادداشت‌ها باید تکمیل شده باشه. یه جدولایی رو من خودم شخصا میکشم که خیلی کار بک تست گرفتن سخت میکنه ولی دقیق ترش میکنه و اصول کار به نظرم همینطوره. نمیشه ما بیایم برای بازاری که به این سختی و این درصد موفقیت کم که تو ایران واقعا کمتره، شاید برای عموم مردم تو جهانی 5% باشه، برای ایران فکر کنم زیر 3% باشه، چون خیلی ها آموزش غلط میبینن. داخل پیجای اینستاگرامی میاد ستاپ معرفی میکنه، میگه بیا ستاپ 100% با ریوارد فضایی، اصلا معلوم نیست چه سبکی کار میکنن. خوشحال میشم اگه از ویدیو خوشتون اومده ویدیو رو لایک کنید و اگه میخواید ویدیوهای بعدی رو هم از دست ندید داخل کانال سابسکرایب کنید.